امروز میخوام در مورد مسئله باهاتون صحبت کنم که شاید هنگام خریدن چیلیپر یا تریمرتون اصلا تا به حال بهش فکرم نکرده باشید. یعنی تمام تمرکز ما هنگام خریدن تریمر و چیلیپر روی تیغه، پیندرال، باتری، رانتایم، حرارت و اینجور مسائل. یعنی به هیچ عنوان نگاه دیگه‌ای ما به یک چیلیپر و تریمر نداریم. به نظرتون این منطقیه؟ من توی این ویدیو بهتون نشون میدم که کاملا این کار غیر منطقی. یه بخش دیگه‌ای که کاملا مستقیما با هندسه هرکات سر کار داره مورد توجه ما باید قرار بگیره هنگام خریدن یک وسیله. هدف من امروز صحبت در مورد تریمر هاست، یعنی خط زنها، صفر زنها. با این همه طراحی متفاوت آیا اینا فقط برای قشنگی اعمال شده؟ بابلیس، وال، گاما و این همه برند، یعنی فقط صرفاً ظاهر میخواستن متغیر باشه؟ بعد در جواب بگم که اصلا اینجوری نیست. بذار یه نگاه کلی تر بندازیم. خیلی از شرکت ها میان یه محصولی رو تولید میکنن، یه چیلیپری رو، بعد میان تریمرش هم تولید میکنن. مثال گاما بوستد، یعنی این میشه تریمرش، این میشه چیلیپرش. این به محبوبیت میرسه ولی این کاملا یه چیز شکست خورده به حساب میاد. دلیلش چی میتونه باشه؟ آیا این صفر زن خوبی نبوده؟ آیا این خط زن خوبی نبوده؟ آیا تیغی خوبی نداشته؟ آیا موتور خوبی نداشته؟ اینجاست که متوجه صحبت من میشیم که چیزی دیگه ای در اینا نهفته است به جز تیغه، موتور و اون چیزی که تمرکز ما روی اون قضیه است. یعنی چی؟ یعنی طراحی بدنه تریمر حول محور حرکتی سر. یه چیز کاملا متفاوت نسبت به چیلیپر. خب تا اینجا فکر کنم تونسته باشم نظرتون رو جلب کنم که چجوری یه طرح شکست میخوره و یه طرح پیروز میشه. هیچ وقت ما ندیدیم شرکت وال برای عرضه یک ست بیاد چیلیپرش رو سایزش رو کوچیک کنه و همون در قالب تریمر ارائه بده. این ست رو ارائه میده چون اون خوب میدونه که تریمر کاملا طراحی بدنش باید متفاوت باشه با چیلیپر. از خودش شروع میکنه. من به سراغ قدیمی ترش میرم، یعنی همون نسخه کلاسیکش، دیتیلر الای. خیلی باید دستشون زمین نمیذارنش با توجه به اینکه خیلی از تریمرها اومده که شاید خیلی دقت برش و خط زنی و هایت زنیش از این بهتر باشه. چرا؟ دلیلش طراحی بدنه تریمر. طراحی بدنه تریمر باید از یک اصول خاص پیروی کنه. یک، اندازه مناسب. به خاطر عمل کردش توی محور خط گردن کاملا باید یک اندازه مناسب داشته باشه. حتی ما میتونیم به دیتیل ایراد بگیریم که یک مقداری بلند و توی نسخه سیمیش این اتفاق نبود. اولین فاکتور. دومین فاکتور، یه انحنا همینجا میبینیم. این دوتا تریمر محبوبن. آیا این یک دیزاینه؟ یک زیباییه؟ بذارید من یه مثال دیگه بزنم. یه تریمری که خیلی هم خوبه، خیلی هم دقت برش داره، ولی به هیچ عنوان احساس راحتی مثل این دوتا نداره و این دوتا محبوب تر میشه. دلیلش همین طراحیه. این طراحی برای چی اینجا باید باشه؟ چرا روی این نیست؟ چرا محصولات هی دارن میرن به سمت این سبک و هی ما احساس بددستی میکنیم و کلا دست ما رو بسته به خاطر رعایت نکردن طراحی بدنه تریمره. این هلال چیه؟ این هلال کاملا ساخته شده برای بیان اینجا، چون این گوش سر مانکن، اگر این گوش
کامل یه گوش استاندارد بود متوجه می‌شدیم که این انحنا کاملا ساخته شده برای گوش. یعنی عقب رفتگی این قسمت باعث میشه ما وقتی داریم حرکت میکنیم به گوش گیر نکنیم. این چیز بی‌نقصی نیستا. فعلا میخوام اول قضیه رو روشن کنیم براتون. ببینید توی شرکت والم این رعایت میشه. ولی وقتی من اینو بذارم زمین و این رو بردارم دیگه اینها حتی ما به گوش سرمانکن هم گیر میکنیم. پس قبل از اینکه بخوام یه دونه تیریمر خوب بخریم، درسته من میدونم باید تیغه خوبی داشته باشه، برش خوبی داشته باشه. قبل از این باید بدونیم مهمترین فاکتور توی یک تیریمر طراحی بدنشه که باید بر اصول هندسی ارکاد ساخته شده باشه، نه سلیقه‌ای. سلیقه‌ای میشه یه طرح کاملا شکست خورده. حالا حرکت اینو نگاه کنیم. کلا قفل اومده اینجا یه چیزی اعمال کنه ولی این نمیذاره. خب بیایم دوربینو عقب یه نگاه کلی. خب تا اینجا به چی دستگیر شد؟ قشنگ دستگیر شد اینکه ما توی کلیپرها هم همینا، ما البته محور حرکت اونا متفاوته دنیاش. تیریمرها یه دسته دیگه. پس ما باید قبل از اینکه بخوایم بریم خرید کنیم اینا رو بدونیم. اینا چجوری اثبات میشه؟ من نمیخوام ببرمتون تو عالم ریاضیاتش که باید از چه زوایایی و چه، خیلی سخت میشه کار. خب چون طبق یک مستندات عددی اینا ساخته میشه، ولی میخوام راحتش کنم قضیه رو برات که با نگاه کردن به یه تیریمر اول متوجه بشی که این تیریمر آیا میتونه حرکت خوبی همه جای سربر تو داشته باشه یا نه. بعد بپرداز به تیغه و این تیغه عوض میشه، شاید کاستوم بشه، بتونی تغییرش بدی، موتورش رو تغییر بدی و خیلی کارهای دیگه. ولی شما خود قالب رو دیگه نمیتونی عوض کنی. پس هنگام خریدش باید دقت بیشتری داشته باشی. این یک تیریمر موفق میشه. این یه تیریمر موفق میشه. این یه تیریمر شکست خورده میشه. این تیریمریه که اگه آرایشگاه هم داشته باشن فقط صرفاً محو خط زنی و قدرت حجم زنی شدن. ولی من میخوام یه تیریمری دیگه انتخاب کنم اینجا از شرکت بازم وای. این تیریمر با یه نگاه کلی متوجه میشین که نسخه آپدیت شده دیتیلر الای ما داریم میبینیم. خیلی ها فکر میکنن شرکت وال میاد قاب عوض میکنه، فقط رنگ عوض میکنه. اصلا اینجوری نیست. شرکت وال کاملا در طراحی های ویز تفاوت قائل شده با دیتیلر الای. کشیدگی بیشتر در کمان گوش، رست بهتر انگشت و دو کمان برای راحت قرار گرفتن تیریمر توی دست ما. حالا من کاری به این گیری پیشم ندارم که چقدر خوب نمیذاره تیریمر دست ما سر بخوره. اینجا کاملا اینجا مشخصه. این یعنی چی؟ مثل این میمونه که من اینجا بخوام دور این گوش حرکت کنم. اینجا ببینید چه راحتی داره این حرکت. کشیدگی، هلال گوش و ما به راحتی میتونیم هر جا حرکت کنیم. ولی رسما با این کار غیر ممکنه. حالا هر چقدر که این خط خوبی بزن، این میشه که نگاه ویژه باید داشته باشید به عملکرد ساخته یه شرکت در مورد بدنه تیریمر. آیا این آخر ماجراست؟ یعنی از این بهتر نمیتونه باشه. آیا اون افرادی که میدونن این قوس‌ها، این کمان‌ها، این شیارها طبق اصول ریاضی ساخته میشه، آخر قضیه رو نمیدونن؟ خب قطعا اینجوری هست، میدونن، ولی نمیتونن همه چیز توی یک کلیپر یا یه تیریمر بیار معرفی کنن، چون برای سال‌ها دیگه تولیدی نمیتونن داشته باشن و هر بار نسخه‌شون رو آپدیت میکنن. حالا به نظرتون این تیریمر برنده بازی یا این تیریمر؟ بیایم از بغل این دفعه نگاهشون کنیم. بدون شک برنده بازی
های ویزه. چقدر راحت نگاه ما عوض شد. یعنی دیگه ما الان میخوایم بریم تریمر ببینیم، دیگه تیغه چیه، نمیدونم موتور چیه، دنبال نمیگردیم. این راحت حرکت میکنه، حتی رو گوش طبیعی. ببین خیلی راحت ساخته شده برای حرکت در نواحی گردن و گوش. حالا آیا این ساخته شده برای حرکت در نواحی گردن و گوش؟ هم از این ور یه زائده رسما، هم از این ور. یعنی فقط حواس رفته به این که یه دونه موتور بیاد یه چیزی رو بزنه، فقط بزنه. در صورت که شرکت وال هیچ وقت اینو یادش نمیره که اینها باید برای هندسه هیرکات عمل کنه. خب حالا بذار یه نگاه بندازیم اینجا. پس این جایی نمیگیره. ببینید این سوس بگردیم توی، ببینید این سیبره که چند ساله، الان فکر کنم 2 ساله داره میشه بهترین تریمر جهان. کدوم استاندارد داره رعایت کرده؟ هیچ مقداری اینجا خیلی کم. یه رنگ طلایی، یه موتور سایلنت، یه برش خوب. نه از اندازه استانداردی برخورداره، نه از زاویه های مناسبی برخورداره. جالب. ولی یه تریمری نظر منو خیلی جلب کرد. خیلی هم شانسی دیدمش و خریدم. اصلا هم از عملکرد تیغش راضی نیستم. یعنی خیلی میتونست تیغه بهتری داشته باشه، اما من باید اینا چیز بیارمش بیرون که سورپرایز باشه. اول بگم به هیچ عنوان میشه بیاین اینجا. من تیغه این چیلیپر رو دوست ندارم، تریمر رو دوست ندارم. حالا این چجوری نظر شما رو جلب میکنه؟ الان دیگه چیز دیگه ای میبینیم هممون با هم از این به بعد. یک طراحی فوق‌العاده عالی، یک مهندسی که حتی اینجا بهتر میتونست باشه از نظر عددی. و شما انگار که یه دونه خودکار تو دستتونه و دارید روی کاغذ مینویسید. خب چی میشه؟ چرا این ماشین اصلاح مجهز به اون تیغه نیست؟ چون قرار نسل بعد شرکت بابلیس اینو بکنه. چرا FX به این نمیخوره تیغش؟ مگه دوتاش مال یه کمپانی نیست؟ چون خودش میدونه یه آرایشگر باهوش میره اینو میخره، اون تیغه رو میندازه، بی‌نیاز میشه. باید یه دونه دیگه بده. این میشه طراحی یک بدنه تریمر از نظر استاندارد. این زاویه حتما باید تو تریمرتون رعایت شده باشه. حالا بیا نزدیکترش کنیم. ببین اینو، این کمان رو در میاره و سالهاست برنده بازیست. این کمان رو تبدیل به زاویه میکنه دیگه رسما و کلن بازی رو تغییر میده. ولی متاسفانه از یک تیغه نمیشه گفت بد، ولی خوبم نیست، رنج میبره. حالا من یه سوال از شما دارم. شما از این به بعد وقتی بخواید به این تریمر بخرید به چی نگاه میکنید؟ به این قوس ها یا به تیغه و صفر زدن و هج زدن؟ دنیای طراحی که از علم زوایا بهره میبره توی اینها نهفته است. شرکت ها هیچ توضیحی برای ما ندارن بدن و نخواهند داد، چون اینا یه رازیه که یا خودشون دارن یا هر روز تلاش میکنن در بهبود روندش. قراری در اختیار کسی بذارن. به هیچ عنوان توضیح هم نباید بدن. چرا؟ چون سطح توقع آرایشگر رو میبرن بالا. خیلی قطره چکانی باید اینا بیاد و وارد بازار شه. یعنی نباید آرایشگر اصلا هیچ کدوم اینا رو ازش سر در بیاره. ولی ما امروز کاملا متوجه شدیم تریمر یعنی حرکت در محور سر و باید برای این کار طراحی شده باشه. دیگه این آخر طراحی یک بدنه تریمره.
نظر شما چیه؟ فکر میکنین کلیپرها باید از چه هندسه‌ای بهره ببرن؟ چرا یکی میشه ماجیک کلیپ کوردلس و این همه ماشین از روی این کپی زده میشه؟ چرا یکی میشه این که این مال همون شرکته؟ تریمر خوب جاشو تو بازار وام کنه شکست میخوره، چون این همون معادل است. دوباره مدل گاما بوستلت بزرگشو کوچیک تریمرشو بزرگ کرده کلیپر، این شکست میخوره این برنده میشه، این شکست میخوره اون برنده میشه. چون چیزی که توی اینا مهمه فقط و فقط اعداد هندسی و طراحیشون. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. نظراتتون رو برای ما به اشتراک بذارید. سوالی اگر در مورد این مسائل داشتید من حتما به شما جواب میدم. موفق باشید.